با سلام و درود، نوروز پیروز را خدمت تمام عزیزان تبریک عرض میکنم. امیدوارم که سال خوبی داشته باشین. شعری که تقدیم میکنم تحت عنوان نوروز عزیز یکم حماسی است و دلیلش اینه که به اصطلاح ایرانیای نسل دوم و سوم برون مرزی به خاطر این خشونت‌های مسلمان‌های تندرو احساس حقارت میکنن و در واقع موقعی هم ازشون سوال میشه که کجایی هستی یا مذهب چیه، یکم تفره میرن. امیدوارم این در رویشون تاثیر داشته باشه این شعر و به اصطلاح اراده قوی داشته باشن. و انگیزه دوم این که این موزه شهر بوستون خیلی سفره هفسینش بسیار بسیار مجلل و زیباست و همه ساله اینو تکرار میکنه. سپاسی هم باشه به این نهاد مردمی و در ضمن اصطلاح چیزهای دیگر هم هست که خب زیاد وقتتون نمیخوام بگیرم، خدمتتون تقدیم میکنم. نوروز عزیز. آفرین بر موزه هنرهای زیبای شهر بستان، چه زیباست سفره هفسینش برای تماشاچیان. خوشا هر کس و هر نهادی که نوروز داشت، سر دوستی و دلی آکنده از مهر دیگران داشت. خوشا آنان که نوروز دوست و اشعار نوروزی سرودند، برای حفظ این کاخ تمدن همت کرده و چاره جستند. با تار و پود ضمیر خود بهارستان بافتند، طرح طاق خسروی را در یک گوشه‌اش انداختند. نگار تخت جمشید را در گوشه‌های دیگرش بگذاشتند، متن منشور کوروش را در ترنجش بگذاشتند. رخ کیانی تاج را تاج ترنجش پنداشتند، بهارستانی از نو جاوید به جا بگذاشتند. فرش کردند کاخ را زرین و با گوهر اندیشه پرداختند، با شرار آتش عشق کاخ را منور ساختند. برای حفظ این هویت والا بجاست، هر سال خجسته نوروز عزیز را گرامی‌تر داشت. این گنجینه پر افتخار ما با هفسینش، آینه و شمع و شادی و تدبیرش، سیب و سیر و سمن سنجد و آیینش، مژده دهد بهار را با پیک فروردینش. مژده دهد فروردین کوه و در و دشت را، فرش زمردین و نغمه بلبلان و عطر گل یاس را. لاله پیاله دهد بنفشه ساقی شود نرگس مست، قناری و هدهد نگیسا و باربد را همدست. نسیم ساز زند پروانه برقصد، غرقاول سرمست، بزم عید است مرد و زن پای کوبان دست در دست. یقین دارم رسد روزی همین نوروز خجسته، فرخنده روزی که از اجدادمان بر ما رسیده. ز کیخسروان کیکاووس و کیقباد و زماد، جهانی گردد چو خورشید تابان و برجا باد. این جنب و جوش و جشن بزرگ میهنی، خوش زمان سالانه بزم پرشکوه کشوری. به جا مانده از جمشید و ساسان و هخا، پل دوستی گردد میان کشور و قاره ها. کیا از امروز خود را همکیش جهان دان، دعای سال نو را برای آرامش در جهان خوان. مبارک باد این نوروز بر هر کس در جهان، به پارسی زبان ایرانی تبار ایران و ایرانیان. تشکر. باز هم امیدوارم سال خوبی داشته باشید.